اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین. سلام و صلوات و درود و رحمت و خیرات و مغفرت و برکات الهی بر همه شما عزیزان. هدیه محضر مقدس آقا امام زمان علیه السلام صلوات بلند خط بفرمایید. و آل محمد. ما تا حدودی روی منحنی خلقت کار کردیم و دانستیم که انسان 3 مرحله حیات داره: مرحله قبل از دنیا و مرحله بعد از دنیا. معمولا برای آموزش، برای بیان حقیقت، نمودار منحنی وجود داره. یعنی ما حقیقتا یک منحنی رو طی می‌کنیم تا بیاییم و مسیر رو طی می‌کنیم تا بازگردیم. مسیر رفت ما با مسیر برگشت ما فرق می‌کنه. در مسیر رفت ما از عالم از مثل اعلا که حرکت می‌کنیم، جبروت رو نفس ما طی می‌کنه و به ملکوت میاد تا به طبیعت میرسه. از اونجا که میاد تو اوج پاکی و طهارت هست، مسیر رو طی میکنه. اما وقتی که به زمین میرسه به تیرگی میرسه. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. این احسن تقویم کجاست؟ همون مسئله اعلاست. یعنی عالی ترین، زیباترین، بهترین قوام رو ما اونجا داریم. ثم رددناه اسفل سافلین. دیگه انسان میاد به پایین ترین مرحله حیات که دنیاست. دیگه از اون پایین تر دیگه ما نداریم. انما سمیت دنیا لانها ادنی من کل شیء. امیرالمومنین علیه السلام فرمودن که دنیا نامیده میشه چون از هر چیزی پایین تر هست. دیگه پایین تر از اون ما دیگه حیات نداریم. خب به این مرحله که میرسیم حالا باید تحت تربیت قرار بگیریم تا بتونیم برگردیم به جایگاه خودمون. باز تأکید میکنم بازگشت ما داریم. لذا در قرآن 10 بار این مسئله رو به ما تذکر میده که ما برمیگردیم به جایگاهی که قبلا از آنجا آمدیم. انا لله و انا الیه راجعون. رجوع میکنیم. خب مسیر برگشت غیر از مسیر رفته. در مسیر برگشت ما آلودگی هایی با نظام ماده داریم و یک شخصیت دیگری پیدا کردیم و حتما هم معلوم نیست برگردیم به همون جایی که آمدیم برگردیم در سعادت. قبلا که بودیم اونجا اوج سعادت رو داشتیم، ولی اینجا از دنیا چون موضوع با اختیار باید طی بشه، بعضی از انسان ها اختیارشون چیز دیگری میشه. بعضیا به جای راه سعادت راه شقاوت رو انتخاب میکنند و مسیر شقاوت رو میرن. لذا همه به خدا برمیگردن اما همه با اسم رحمان و رحیم خدا ملاقات نمیکنن. بعضیا با اسم منتقم خدا، بعضیا با اسم جبار خدا ملاقات میکنند. و چون این مسیر رو انتخاب کردم، پیامبر فرمود خداوند هیچ کس رو
هرگز به جهنم نمیبره مگر اینکه خودش دوست داشته باشه که به جهنم بره. و قرآن فرمود ما کننا معذبین حتی نبعث رسولا، ما فقط کسایی رو جهنم میبریم که پیام دین بهشون برسه، بینات بهشون برسه، بعد از رسیدن پیام دین و بینات خودشون به اختیار خودشون نخوان این مسیر رو طی بکنن. بنابراین کسایی که ملاقات میکنند خدا رو بعضی ها جاهلین مقصر هستند، یعنی کسایی که با اختیار خودشون مسیر رو انتخاب میکنن. بعضی ها جاهلین قاصر هستند و اون کسانی هستند که اطلاعات بهشون نرسیده، اصلا از اسلام از دین خبری ندارند، اتمام حجتی بهشون نرسیده، پیامی بهشون نرسیده، مستضعف نگه داشته شدند. خدا میگه ما با اونها کاری نداریم، ما فقط با کسانی کار داریم که دین رو شناختند، حقانیت دین رو میدونند، اتمام حجت بهشون شده و بعد با اختیار خودشون مسیر دیگری رو انتخاب میکنن. این پس مسیر رفت با برگشت یکی نیست. اما در آموزش ما نمودار خطی برامون راحت تر هست. نمودار خطی با حقیقت یکی نیست، اما برای فهم مراحل سگانه کمک خوبی به ما میکنه، بیشتر جنبه آموزشی داره برای ما. نمودار دقیقمون همون نمودار منحنی هست که به همین شکل هست، اما در نمودار خطی ما راحت‌تر میتونیم مراحل رو نشون بدیم. نمودار خطی به این شکل هستش که ما یک مرحله داریم قبل از دنیا که خب گفتیم، یه مرحله میایم به دنیا که بدنگیری میکنیم، یعنی تولد پیدا میکنیم و در دنیا هستیم. و یک مرحله از دنیا تا وفات رو طی میکنیم. وفات به معنای انتقاله، یعنی شی وقتی که از جایی به یه جایی منتقل میشه به شکل کامل میگن وفات پیدا کرد. انتقال کامل یک شی از جایی به جایی رو براش وفات به کار میبرده. برای همین هم در سنگ قبر تاریخ مرگ نمی نویسن، چون ما مرگی نداریم، وفات داریم. وفات مثل رحم مادر، جنین در رحم مادر وفات پیدا میکنه، نسبت به دنیا تولد پیدا میکنه، یعنی دیگه تو رحم نیست، میاد بیرون. نسبت به این طرف میگیم وفات کرد، از رحم رفت، ولی وارد نظام جدیدی میشه، بی نهایت زیباتر، کاملتر، بزرگتر و پیشرفته تر از رحم مادر. میگیم به دنیا آمد، اومد به مرحله جدیدی، به دنیا آمد از رحم مادر، تولد پیدا کرد. ما مدتی در رحم مادرمون یعنی دنیا هستیم و که رحم دوم بهش میگن، اصطلاح امام فرمود رحم دوم ماست. این فاصله دنیا تا وفات رو که منتقل میشیم، تا وفات بدن طبیعیمون رو میگذاریم، با بدن جدیدی که داریم وارد نظام جدیدی میشیم که نظام برزخی هست. این وفات تا اون خطی که ما کشیدیم نظام برزخیمون هست، از اونجا وارد نظام برزخ میشیم. فاصله بین وفات تا اون خط سبز رو بهش میگن نظام برزخی، نظام ملکوت یا برزخ. وارد اون نظام میشیم و اونجا بدن دوم رو داریم. در بدن دوم همون بدنی است که شما تو دنیا باهاش هستید، چون انسان چند بدن داره، یه بدن مادی داره، یه بدن برزخی داره. بدن برزخی شبا که باش خواب ببینید این ور اون ور، همون بدنه. الان چون بیدار هستید نسبت بهش غافلید، همه حواس ما با بدن، با طبیعت اون بدن رو که داریم رو ازش غفلت میکنیم. به محض اینکه وارد برزخ، وارد خواب میشیم، خوابو میبره.
همین الان بعضیا سخنرانی که گوش میکنن میخوابن. همین که میخوابه خواب میبینه، با یه بدن جدیدی وارد ارتباطاتش میشه. اون بدن رو که همیشه هم بامون هست بهش میگن بدن برزخی، داریم هممون با همون هست. وارد نظام برزخ میشیم. حالا تو اسمگذاری، اون اسمگذاری که من کشیده بودم، یعنی از وفات تا مرحله قیامت که سبزه هستش، اینو بهش میگن برزخ یا ملکوت که واردش میشیم. یه اسم مشهورم داره، کسی میدونه؟ ما وقتی که وفات پیدا میکنیم وارد برزخ یا ملکوت میشیم که بی نهایت از اینجا زیباتره و کاملتر و بزرگتره، ولی اسم مشهور داره. بهش میگن قبر. عالم چی؟ قبر. احسن. در عالم قبر که بدن خاکی اینجا میمونه و انسان وارد اون نظام میشه. حالا اصطلاحاً این گور خاکی رو هم قبر میگن، ولی ما توی گور خاکی نیستیم. این اشتباه نشه کسی فکر کنه ما اونجا هستیم، حساب کتابی چیزی اونجا قرار انجام شه. هیچ اتفاقی اونجا نمیفته. اونجا فقط بدن جنازه هست و میپوسه بعد از این مدت. ولی همین هم قبر رو ما بعد 30 سال قبرستونا میفروشن دیگه. بعد از 30 سال دیگه چیزی اونجا وجود نداره، میفروشن، یه جنازه دیگه درش دفن میکنن. خب وارد نظام قبر یا نظام برزخ یا نظام ملکوتی میشیم که فوق العاده زیباست. یعنی هر چقدر اگه کسی بخواد بفهمه رابطه‌شو، فقط با این فرمول میتونه بفهمه که رابطه دنیا با آخرت مثل رابطه رحم مادر هست با دنیا. از رحم مادر که متولد میشیم به عالمی متولد میشیم که بی نهایت بزرگتر از رحم مادر، زیباتر، کاملتر، پیشرفته‌تر، جذابتر و متنوعتر هست. اما از وفات هم که ما وارد نظام برزخ میشیم یه نظام اینجوری ما داریم که اصلا قابل مقایسه با دنیا نیست. از نظر بزرگی، عظمت، شکوه، صفا، لذت، تنوع نعمت خیلی خیلی عظمت داره. این عالم بهش میگن عالم قبر یا عالم برزخ یا عالم ملکوت. انسان وارد اونجا میشه. بعد از اینکه وارد اونجا شد دیگه تا قیامت اونجا میمونه و در قیامت شروع میشه. بهش میگن این مرحله کلن از حالت وفات تا بی نهایت تا انتها دیگه نهایت نداره. بهش میگن که آخرت، از وفات شروع میشه. خب قیامت 50,000 ساله. کان مقداره 50,000 سنه. 50,000 سال هست. قرآن کریم فرمود به سال شما میشه 50,000 سال. این 50,000 سال برای این هستش که این کپسول نفس رو بازش میکنن. نفس هر کس رو کاملا مثل یه فلش که شما یه ذره است ولی وقتی میبریدش توی پرینتر میخواید باز کنید ممکنه چند سال طول بکشه شما های پرینت بگیرید از این صدها هزار صفحه مطلب توی اون یه فلش مثلا 100 گیگ 200 گیگ وجود داره. تا این بخواد باز شه و خونده بشه اینقدر طول داره. نفس انسان 50,000 سال قدرت درش نهفته است. یعنی که کپسول 50,000 سال است که بازش میکنن. امام صادق علیه السلام فرمودن هر 1000 سال یک بخش از این نامه خونده میشه. یعنی 50 تا سوال میکنن از شخص و هر 1000 سال بررسی یکی از ابعاد وجودی نفس انسانه. خب بعد از قیامت هم که حیات جاودانه شروع میشه، حیات ابدی شروع میشه و انسان تازه اول زندگی انسانه، آغاز انسانه. انسان تازه شروع میکنه زندگی کردن رو به معنای واقعی و حقیقی زندگیش رو آغاز میکنه. خب اما اگر بخوایم دقیقاً بفهمیم که چه مراحلی سر راه داریم، دقیقاً با همون فرمولی که توضیح دادم خدمتون، فوق العاده مهم اون فرمول
رابطه دنیا با آخرت مثل رحم مادر هست با دنیا. جنین مدتی که در رحم مادر هست یه فرصتی داره تا خودش رو برای شرایط زیستی مرحله بعد آماده کنه، تجهیزات مورد نیاز برای مرحله بعد رو در اون رحم تهیه بکنه. و بسته به اینکه تو رحم مادر چقدر آمادگی پیدا میکنه 6 نوع تولد داره. تولد سالم قوی، تولد ضعیف، بیمار، پنجمی ناقص و ششمی معلول. ما 6 نوع تولد از رحم مادر داریم به دنیا، 6 نوع تولد هم از رحم دنیا به ملکوت و آخرت داریم. این 6 تا هم احکامشون، تعریفشون با هم متفاوته، هم احکامشون با هم متفاوت هستش. در تولد سالم جنین همه اون چیزایی که نیاز داره برای مرحله بعد داره با خودش. حکمش هم این هستش که وقتی وارد اونجا میشه راحت زندگی میکنه، تمام چیزی که لازم داره رو با خودش آورده. در سالم قوی بیش از دیگران، با قدرتی بیش از دیگران وارد میشه. مثل بچه‌هایی که مثلا میان اینجا از یه زیبایی خاص یا یه قدرت بدنی خاص یا یه نبوغ خاصی برخوردار، نابغه هستن و بقیه بچه‌ها قابل مقایسه نیستن. خب اینا یه سبقت خاصی نسبت به بقیه دارن. در ضعیف وقتی که وارد میشه به دنیا نمیتونه ملحق بشه بچه‌های سالم. حکمش هم این هستش که باید معطلی در تقویت رو تحمل کنه، یعنی باید تقویت بشه. میره توی دستگاه مدتی میمونه تا اون تقویت لازم رو صورت بگیره و بتونه به مادرش ملحق بشه. و در بیمار به 3 عامل یادداشت کنید، بسته به 3 عامل: شدت بیماری، نوع بیماری و تعداد بیماری. وقتی که وارد نظام متولد میشه باید درمان رو تحمل کنه، رنج درمان رو باید تحمل بکنه. یه موقع مثلا یه زردی با خودش آورده، حالا اون تو زیاد مشکلی نداره، ولی یه موقع میبینیم مثلا فرض فرمایید که استخوانش شکسته. خب این باید اول این استخوان تو بیمارستان بره، شکسته بشه، صاف بشه، یعنی جراحی بشه، استخوان شکسته بشه، صاف بشه، بخیه بشه، گچ میگیرن. یه 6-7 ماه تو گچ میمونه تا جوش بخوره و این پا سالم بشه و بتونه بچه‌های دیگه ملحق بشه. ولی یه موقع نه، شدت بیماری، تعداد بیماری ها متفاوته، شدتش خیلی زیادتر هستش. به هر حال به تعداد بیماری، شدت بیماری و نوع بیماری باید رنج درمان رو این بچه تحمل کنه. در تولد ناقص کمبود داره، مثلا دست نیاورده، پا نیاورده، چشم نیاورده، گوش نیاورده. این دیگه چون دنیا نمیتونه اینو بهش بده، این رنج رو اونور داره، رنج نقص رو داره، برطرف هم نمیشه، عذاب رو داره، سختی رو داره. گاهی وقتا نه، ناقصی نیست، یه چیزی اضافه آورده. مثلا فرض فرمایید دم آورده با خودش. مثلا ما تولد داریم 5 تا سر داره، مثلا تولد داریم دست نداره اما 4 تا پا داره، یا پا نداره 4 تا دست. این خودتون یه جستجو تو اینترنت بزنید، صدها مدل تولد رو میبینید اونجا. یا 2 تا صورت داره، یا 2 تا سر روی هم داره. اینا دیگه کم نداره، یعنی دست و پاش کامله، ولی فرض بفرمایید که زیادی آورده با خودش زیادی آورده که این دردسر رو داره. در رحم دنیا به ملکوت و برزخ ما عین این 6 تولد رو داریم. یعنی بعضیا ضعیف متولد میشن، لذا به راحتی بعد از وفاتشون وارد بهشت نمیشن، یه مدتی رو باید معطل بمونن،
ضعفایی که داشتن رو باید برطرف میکنن اونجا براشون، تقویتشون میکنن تا شرایط ورود به بهشت رو، امکان ورود به بهشت رو داشته باشن. فقط خواهش میکنم دقت کنید، مسئله که دارم مثال میزنم این مثال نیست، این عین واقعیته. یعنی ما وارد یک نظام حقیقی میشیم، عدم تطبیق با اون نظام میشه سختی و جهنم. یعنی اینجوری نیست که ما یه جهنم داشته باشیم یه بهشت داشته باشیم. آخرت ما یه بهشت داریم، فالسلام. عدم تطبیق با بهشت میشه جهنم. یادتون نره، نیاوردن ابزار کافی برای بهشت خودش میشه عذاب. مثل بچه‌ای که الان اومده وارد دنیا میشه، تنگی نفس داره، اینجا هی حالت خفگی بهش دست میده. همه دارن لذت میبرن تو این فضا، اون داره حالت خفگی داره. همه دارن راحت راه میرن، این پا نداره که راه بره. این دقت بکنید، یعنی اون نوع برداشتی که شخص از فضا میکنه بسته به میزان آمادگی و نوع آمادگی هستش که داره. باطنه فیه الرحمه و ظاهره من قبله العذاب. قرآن میگه یه چیزه، یه حقیقت، باطنش رحمت، ظاهرش عذابه. دقت کنید، باطنش رحمت، ظاهرش عذابه. آیه قرآن که براتون خوندم. و این حالت دورو بودن آخرت این شکلی است، مثل دورو بودن دنیاست. الان مثلا بنده که ستون فقراتم مثلا شکسته، اینجا که میشینم درد دارم، ولی شما درد منو احساس نمیکنید. یا که چشم من معیوب باشه اذیت بشم، یا تنگی نفس داشته باشم، کرونا داشته باشم، شما تو همین فضای نیم متری من هستی و داری از فضای اینجا لذت میبری، من دارم اینجا حالت خفگی دارم و دارم زجر میکشم تو همون جایی که شما دارید لذت میبرید. بنابراین یک حقیقت هست، انسان وارد اونجا میشه، یا باش تطبیق داره وسایل لازم از رحم دنیا با خودش برده یا نبرده. اگر نبرده خب اذیت میشه. حالا این نبردن میتونه ضعف باشه، میتونه بیماری باشه، میتونه نقص باشه، میتونه معلولیت باشه. هر جوری باشه اون برخوردم که با انسان میشه اونجا، انسان با خودش روبرو هست. یادتون نره، انسان اونجا با خودش روبرو هستش. کسی عذابی که میگیم، این عذاب خودت داری با خودت اینجا عذاب رو میبری، مایه عذاب رو داری با خودت میبری. لذا قاعده ای که خیلی مهمه، من همیشه تذکر میدم در دروس معرفت نفس، این هستش که نفس ما قبر ماست. این رو فراموش نکنید، نفس ما قبر ماست و قبر ما نفس ماست. هر کسی میخواد بدون قبرش چه شکلیه، همین الان هم میتونه بفهمه، کاملا میتونه درک بکنه. همین الان من قبرم چه شکلیه. قبر آدم شبیه خود آدمه. اگه آدمی هستیم که مهربونیم، کینه به دل نداریم، با کسی درگیر نیستیم، خاطرات گذشته اذیتمون نمیکنه، حالت انتقام نداریم، دلمون درگیر کسی نیست، دغدغه نداریم، غل نداریم، ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا. بهشتیا به خدا میگه خدا تو قلب ما چیزی رو نسبت به دیگران قرار نده، غل قرار نده، گرفتگی نداشته باشه قلبمون. خب الان هم آرومی پس دیگه. اما اگه حضور دیگران، نگاه دیگران هی داره اذیتت میکنه، یا تو داری دیگران رو اذیت میکنی، حضور تو آزاردهنده است برای همسرت، برای بچه‌هات، برای اطرافیانت، یا از حضور دیگران هی زجر میکشی، این از قبر تو قشنگ نیست، داری زجر میکشی الان و همین زجر رو با خودت میبری از اون طرف. یا اینکه نمیتونی دیگران رو ببخشی، رحمت نداری، مغفرت نداری، عفو نداری. این وضعیتی است که الان اگه قلب تو الان دچار فشاره، پس داری فشار میبینی دیگه، فشار قبر تو داری میبینی، قبرت الان. و یا ناآرامی، دائما مضطربی، ناآرامی، بالا پایین داری، این نشون میده که تو قبرم انسان همین بالا پایین رو داره، این اضطراب رو با خودت میبری اونجا. و یا اینکه غمگینی، همیشه غمگین هستی، همیشه هرس و جوش میخوری، همیشه خشونت درت هست. این قبر انسان هم قبر غمگینه. بنابراین انسان شبیه قبر خودشه.
شبیه قبر خودشه. حسادت داری، بدبینی داری، زودرنجی داری، عصبانیت داری، مقایسه داری، جهنم مقایسه دائما تو زندگیت هست، جهنم مسابقه دائما تو زندگیت هست. اینا مارها و اژدهاهای وحشتناکی هستن که قبر انسان رو خیلی وحشتناک میکنن. یکی مقایسه، یکی مسابقه با دیگران. دو تا شرک بسیار قدرتمند هست. در حد گناه نیست اینها ها، از گناهان کبیره بالاتره. بعضی از چیزا هست از گناه خیلی بالاتره. اصطلاح پیغمبر اصطلاح فوق گناه بهش میگن. مثلا یکیش خودشیفتگی. این که انسان به شدت عاشق خودش میشه، خودشیفته میشه و به خاطر همین خود دیدن به تکبرم میفته. اون دیگه خیلی وحشتناکه، یعنی کبرم میورزه. اینکه آدم خودشو عاشق خودشه، در درون خودشه، ولی یه موقع اصلا اینو بروز میده. این شیفتگی که نسبت به خودش داره رو بروز میده و واقعا خودشو بهتر از بقیه. در امام صادق فرمود اگه کسی خودشو بهتر از یک نفر حتی بدونه فهو مستکبرون. یه آدم بی ادبی هست که استکبار داره. به سید الشهدا علیه السلام گفتن که ادب یعنی چی؟ فرمود ادب یعنی وقتی از خونت میای بیرون با هر کس روبرو میشی اونو از خودت بهتر بدون. اگه واقعا فکر میکنی از بقیه بهتری، بی ادبی. ادب یعنی که برای بقیه نسبت به خودت فضیلت قائل باشی. خدا رحمت کنه مرحوم قوام رو، بزرگان دیگه ما رو. یعنی یه موقعی چششون به یه خانم فاحشه هم که میخورد میگفتن خدایا به حق این خانم به ما رحم کن. یا یه موقعی هم اگه دهن به دهن اینجور خانوما میشدن یا اینجور افراد میشدن یه التماس دعایی هم به اینا میگفتن. واقعا از صمیم قلب اینو میگفتن. اینجور نبود که بخوام فیلم بازی بکنن ها. عالم روحانی ولی خداست، اما اگه یه اهل فحشا رو میدید میگفت خدا به خاطر این به ما رحم بکن و اون از خودش بهتر میدونست. هیچ وقت نمیگم من روحانی ام، این الان بی حجابه، بد حجابه، حتما یا نماز نمیخونه یا مشروب خوره، حتما من از این بهترم. اصلا اینجوری نیست. ما اصلا نمیتونیم قرب و بعد خودمون رو یا واقع افراد رو اینجوری درش بیاریم. لذا ادب اینجوری اقتضا میکنه. سید الشهدا فرمود مؤدب، آدم مؤدبدار کسی هستش که به هر کس برخورد میکنه او رو بهتر از خودش میدونه. وقتی که من با هر کس برخورد میکنم اونو بهتر از خودم میدونم، امکان نداره تو دلم کینه، درگیری با کسی پیدا بکنم. محاله. چون هر انتقادی که بهش دارم ممکن نتونم واقعا باش تو شراکت کار کنم، عیبی نداره. ممکنه زنم باشه نتونم باش زندگی کنم، به هر دلیل ادامه نمیتونیم، بریم جدا میشیم. اما هیچ وقت نمیگم این فلان فلان شده بوده، همه چیز گردن اونه، همه چیز تقصیر اونه، من آدم بیگناهیم. نه. یا از اون بهتر هستم. نه. ما نمیتونیم با هم کنار بیام. خیلی خوب نمیتونیم کنار بیام، ولی تو مقایسه هیچ وقت نمیگم من از اون بهتر هستم. اگه انسان این ادب رو یاد گرفت، بسیاری از طلاق‌ها، درگیری‌ها، دعواها و جهنم‌های انسان خاموش میشه. این خیلی مهمه. بسیاری از جهنم‌های انسان خاموش میشه. این بیماری وحشتناکه. حالا نگاه به انسان‌ها در تراز تمدن نوین رو توضیح میدم که در تمدن نوین آدم‌ها وقتی با هم نگاه میکنن چجوری باید به همدیگه نگاه بکنن. الان فعلا دارم بحث تولدها رو میگم. در تولدها اینا رو ما داریم دیگه بالاخره. اینا جهنمی است که انسان با خودش میبره. حسادت، خود برتربینی، تکبر، کبر و تکبر. کبر قبل از ظهورشه و تکبر بعد از ظهورشه. وقتی خالیش میکنی روی کسی یا میگی من از اون بالاترم، حس بالاتری و برتری به دست میده، اینا فوق گناه هستن. از گناه خیلی بالاتر. پیامبر فرمود لو لم تذنبوا لخشیت علیکم هو اکبر من ذلک العجب. گناه نکنید از بدتر از گناه به شما میترسم. ببینید میگه بدتر از اکبر، بالاتر از گناه میترسم. با این هستش که عاشق خودتون بشید، خود شیفته بشید. خود که منظور میاد دستمو نگاه کنید، خود شیفته بشید، درگیر بشید با خودتون.
این خیلی خطرناک. همیشه من از بقیه بالاتر هستم. مسابقه، رقابت، اینا در حد شرک به خداست. مسابقه و مقایسه، این دو تا جهنمی هست که معمولا افراد بهش زیاد دچار میشن. به جای اینکه کار خودش رو بکنن تو رحم دنیا، چون رحم دنیا تو تنها متولد میشی، هم تنها داری زندگی میکنی. همه آدما و شرایط زیستی کمک عوامل رحمی هستن. تو تنها هستی، کما که تنها هم محشور میشی. جئتمونا فرادا، قرآن میگه شما هر کدومتون تکی میایید پیش ما و تنها هم محاسبه میشید. با اینکه روز قیامت یوم الجمع هست، اما تو تنها وارد میشی و تنها محاسبه میشی. مثل پنجقلو که همه پنجقلو با هم میان بیرون، ولی همشون حساباشون جداست. همه حسابا جداست. پس این جهنم ها رو باید انسان بشناسه. مقایسه، مسابقه، اینا در حد شرک به خداست. خیلی خطرناکه. تا زندگیشو با بقیه دائما مقایسه بکنه، با بقیه مسابقه بده و بخواد از بقیه برتر باشه. این یه گناه بالاتره. این که میخواد از بقیه بالاتر باشه رو قرآن بهش میگه علو. تلک الدار الاخره نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. آخرت و بهشت رو گذاشتیم برای کسایی که اراده علو ندارن. نمیگه علو نمیکنن، علو بکنن که بدبختن. نه، خیال علو ندارن. هم خیالش هم بیاد سراغت بیچاره‌ای. خیال یعنی که من بخوام رو دست با جناقم بالا بذارم. اون الان دکتراشو گرفته، من دکترا ندارم، خیلی ضایع است. من باید دکترامو بگیرم که دیگه تو خون فامیل کم نیارم، یه چیزی من بالاتر بشم که تو واژناقا یه سری داشته باشم، تو جاریا من یه سری، خونه ما یه مثلا 20 متر بالاتر از خونه بقیه باشه. نمیدونم متراژ خونمون یه 50 متر بیشتر از متراژ خونه باشه. مبل ما با بقیه فرق بکنه. تلفن من حتما باید از تلفن دیگرای 2 مدل بالاتر باشه. عینکم نمیدونم. عمامم، شما نگاه کنیم سر عمامه ما چه داستانی تو این آخوندا داریم که خدا رحمت کنه امام رو. پیش میگفتن آخه این چه مرجع تقلیدیه، چرا عمامش اینجوری میبنده؟ مرجع باید بیاد عمامش بزرگ باشه خیلی فلان. اینا به امام میگفتن تو نجف که شما عمامتون بزرگ ببرید. امام فرمود بریشو بهشون بگید من هنوز انقدر مشرک نشدم که بخوام با اندازه عمامه شرافت کسب بکنم. یا چرا مثلا امام مثل بقیه مردم میمونه؟ چرا مثلا مثل بقیه مردم میره تو جمعیت میشینه مفاتی میخونه؟ مرجع که نباید مفاتی دستش بگیره. مرجع باید با کلاس باشه، همونجوری بره اونجا جلو حضرت، چون با تکبر وایسه یه دونه اینجوری سلام بده و بره، حضرت رو بیشتر از این تحویل نگیره. نباید بره وسیله وسط مردم بشینه. امام میرفت سینه میزد، مثلا یه موقع عمام امام میافتاد، عبای امام میافتاد. میگه آخه اینم شد مرجع تقلید، میره وسط مردم مثل بقیه مردم عزاداری میکنه. این چه جور مرجعیه؟ مرجع باید کلاس بذاره، اصلا قاطی کار مردم نشه، باید مثل مردم نره بشینه وسط جمعیت، باید عوامش از همین بزرگتر باشه، نباید دست به کتاب دعا بزنه، چیز بخونه. هیچ. مثلا این فیلمایی که خب تو زندگی تو دین نیست، ولی علما از خودشون بازی‌ها رو در میارن، فیلمای اینجوری رو. نمیدونم، من مکه‌ام، تعداد مکه رفتنم بیشتر از بقیه است. شما چند بار تا حالا حج رفتی؟ میگی مثلا من یه بار. من 21 بار رفتم حج. انقدر کربلا رفتم، انقدر سوریه رفتم، انقدر نجف رفتم. من حافظ 20 جز قرآن هستم. من نمیدونم هیئت ما نمیدونم اینجوریه، هیئت فلان اینجوریه، او بازیایی که تو علوهای شکل مذهبی ما داریم، از این مسخره بازی‌ها، علوهایی است که رنگ مقدس داره. شیطان ما رو سر کار میذاره، این علو رو میاره تو این قسمت‌ها. سخنران هیئت شما کیه؟ مداح هیئت شما کیه؟ چند نفر هیئت شما شام میدن؟ نمیدونم انگشتر شما چیه؟ تسبیح چیه؟ ما تسبیح مذهبی معمولی است. تسبیح ما شاه مقصوده. نمیدونم بعضی اصلا آرشون میاد تسبیح غیر شاه مقصود دستشون بگیرن، چون باید حتما با بقیه فرق دارن. سجادهشون باید با بقیه فرق داشته باشه، مهراشون باید فرق داشته باشه. دیگه از این داستانا که ما داریم. قرآن میگه اگر روح مقایسه و مسابقه تو کله تو هست و میخوای از بقیه یه چیزی بالاتر، من همیشه باید با بقیه فرق کنم. من همیشه باید سفره که میندازم، سفرم با بقیه خیلی فرق بکنه.
من باید سفرم رو دست سفره دیگران باشه، غذام باید رو دست غذای دیگه باشه. حتی یه کاری رو که میخوام تولید بکنم، این تولیدی من باید رو دست همه بلند شه. نمیگه من تمام تلاشم میکنم یه کار قشنگ عاشقانه بگم، مقایسه داره، علو داره، باید حتما رو دست بقیه بلند شه. این خیلی خطرناکه. عینک من باید با عینک بقیه فرق داشته باشه، انگشتر من باید حتما فرق داشته باشه. و هتل ما، خب ما که نمیتونیم بریم قاطی این مردم، ما به سلامتی خودمون برای خودمون کسی هستیم، ما که نمیتونیم بریم مثل بقیه مردم توی این مسافرخونه ها زندگی کنیم. باید حتما هتل ما یه هتل خاصی باشه، جای ما باید یه جای خاصی باشه، برای ما باید یه خدمات ویژه بدن. یک کسی که اینجوری هست، اینو بهش میگن علو داره، یعنی میخواد از بقیه چی باشه؟ بیاد بهتر. برای هر چیز امام صادق فرمود برای یه بند کفش هم شما تفاخر داشته باشید جهنم میرید. برای یه بند کفش، همین یه بند کفشت نه، من باید برند بپوشم، من حتما باید مارکدار باشه کیفم، نمیتونم مثلا کفش غیر مارکدار بپوشم، من نمیتونم. جهیزیه دختر من باید حتما همه جنساش خارجی باشه، نمیدونم. و هزار تا این کوفت و زر. من ماشینم نمیتونم، من که استاد هستم، من که نمیدونم مثلا وزیر هستم، من که الان شخصیت اینجوری دارم، ماشین ما که نمیتونه ماشین بقیه مردم باشه، ما باید ماشین ما بقیه فرق بکنه. ما باید حتما یه ماشین مدل آنچنانی داشته باشیم. اینا جهنم، تمام اینها جهنمایی هست که انسان گرفتار میکنه انسان رو. یه موقع نه من پول دارم، وضع مالی هم خوبه، میگم برای آسایش زن و بچه‌م خب یه ماشین بهتر میخرم، نمیخوام با کسی فضیلت بفروشم، نمیخوام مقایسه کنم. واقعا میگم خب من الان مثلا تعدادمون زیاده، یه ماشین خوب بخریم، یه ماشین بهتر بخریم، چه اشکالی داره؟ یه لباس خوشگل بخرم، میگه خب بپوش. اما اگه لباست خودتو گرفت تمام کارت. یه موقع برای امام صادق یه لباس آوردن، امام سجاد اینجوری نگاه میکرد حضرت، دوباره یه جوریش بود یه ذره، بعد گفتن آقا چیه؟ فهمید کانی لست به علی ابن الحسین، انگار علی ابن حسین نیستم، درش آورد. لباسی که با بقیه بخواد مقایسه بشه، فرق بکنه، یه جوری به تو، یه عینک، یه نمیدونم مدل مو، یه ساعت، وقتی قرار تو رو از بقیه متمایزت کنه، این میشه جهنم. چرا؟ چون دچار شرکی، تو قیمت توی قرب به خدا و شباهت به خدا قیمت انسانی داری. وقتی میای راجبه تو زندگیت مسابقه میذاری در کمالات جمادی، گیاهی، حیوانی یا علمی، اینجا دیگه تو اصلا انسان نیستی، اصلا رفتی روی معیار دیگه. دروغ داری، با باطل پیوند داری میخوری. این همون بخش اضافه هست که جنین با خودش میبره. حالا این باطل، اعتقادات باطله، همه رو باید ببرم، اونجا بریدن راحت نیستش. تو رحم مادر خیلی زود آدم میتونه کارو تمام کنه، ولی این بچه وقتی که یه بند انگشت کم بیاره دیگه به این راحتی تو دنیا نمیتونه جبران کنه. این بچه اگه یه انگشت اضافه بیاره به راحتی نمیشه اینو برش داد که این راحت باشه. این جراحی میخواد، عمل میخواد، درد داره، گرفتاری داره، آخرت هم همین جوره، این مشکلاتو داره. بنابراین خیلی خوبه که انسان تو دنیا خودشو درمان بکنه تا میتونه تو دنیا به خودش برسه، خودشو درمان بکنه. خدا رحمت کنه علامه حسن زاده، میفهم ما تو دنیا هیچ کاری غیر از خودسازی نداریم، برای کاری نیومدیم ما تو دنیا. مثل جنین برای چه کاری تشکیل شده؟ تو رحم مادر کارش چیه؟ این که خودش آماده کنه برای مرحله بعد. ما اومدیم اینجا، حالا یه شؤونات جمادی، گیاهی، حیوانی، علمی هم داریم، خب داشته باشیم. مزاحم ما نباید بشه، باید کمک ما باشه، نباید این چیزا هی مزاحم زندگی ما بشه. مزاحم زندگی ما بشه یعنی چی؟ مزاحم زندگی ما بشه یعنی جلوی مهربانی رو بگیره، جلوی عفو و بخشش و رحمت و مغفرت رو بگیره، جلوی آرامش رو بگیره، خودش بشه مایه زجر، و جلوی شادی رو بگیره، میشه یه قصه خودش. این بچه ها رو دیدید ما دیوونشون میکنیم؟ بچه همونو قبلا مثلا فشار کنکور کی بوده؟ رو ماها قدیمی ها یادتونه ما کنکور کی فشار کنکور داشتیم؟ سال آخر. تو نرفته که سال آخر تازه ما دغدغه داشتیم حالا بریم کنکور بدیم. الان ما فشار کنکور رو آوردیم رو اول ابتدایی، به بچه‌ها داریم فشار میاریم.
برای همینم بچه‌هامون عینک زدنشون، سمعک زدنشون، سکته‌ای که اول انقلاب 65 بوده سنش اومده 20 سال تو که الان. بلکه حجم استرس رو ما بالا بردیم دیگه. یه جنایت. تو باید قبلا طرف 16 میگرفت 11 میگرفت خیالش نبود اصلا. الان اگه مثلا 19 به 20ش بشه 19 بچه محاکمه میشه، بچه احساس حقارت بهش دست میده، بچه عادت سکته پیدا میکنه چون پدر مادر عقده زیاد دارن، حقارت تو این پدر مادر زیاده. بچه من باید حتما فلان مدرسه درس بخونه، حتما باید همه نمره‌هاش 20 باشه، حتما هم باید مثل خود من دکتر مهندس بشه، حتما هم باید سال اول قبول بشه، اونم دانشگاه دولتی. باز داستانایی که ما داریم بچه روانی الان بچهای ما تعادل ندارن. خروجیاشون شما تو ببینید، هم تو دانشگاه دارید ببینید هم بیرون دانشگاه. اینقدر استرس کنکور داره، ریزش موهاشون، ریختن تعادلی هورموناشون، نازاییشون، سرطاناشون، MSاشون. وای این همه مشکل. عینک، سمعک هیچ وقت اینجوری نبود. سرطان که اینجوری نبود قبلا وقتی میگفتن سکته یا سرطان آدم چی میومد تو ذهنش؟ یه آدم 55 60. الان نه، من خودم سرطان داشتم، اونم الان نه، 20 سال پیش من سرطان داشتم. وقتی شیمی درمان میکردم، بچه‌ای که من شیمی درمان میکردن 7 سال 8 سال اینا سرطان داشتن. من این چند سال دارم پیگیری میکنم چون مسیرمون هست. بچه 1 ساله سرطان داره، بچه 1 ساله. شما سکته ها رو نگاه کنید، 20 ساله سکته داره. برای اینکه ما استرسمون رو خیلی بردیم بالا، چون داریم با دنیا مسابقه و مقایسه داریم دائما تو زندگیمون و این روانی کرده همه رو. سیستم غلط آموزش پرورشمون، آموزش عالیمون همینجوری داره روانی بار میاره. هوشا رفته بالا به شدت، مثل پینوکیو. دماغای بزرگ هوشا خیلی بالا رفته ولی سلامت آسیب داره میبینه، آرامش آسیب داره میبینه، عقلا کم داره میشه. یعنی دانشمند خوبیه، دکتر مهندس خوبیه، اما اصلا شوهر مهربانی نیست، زن مهربانی نیست، مادر خوبی برای بچه‌هاش نیست، نمیتونه بچه‌هاشو عاشق خودش نگه داره. و انصافا دکتر مهندس خوبی به کشورش هم خوب میتونه خدمت، ولی آدم آرومی نیست، آدم شادی نیست، آدم مهربانی نیست. چرا؟ چون یه بود و خیلی ما فشار آوردیم روش، بقیه ابعاد عقب مونده. چون ما مقایسه داریم، مسابقه داریم، این گرفتاری رو دائما داریم ایجاد میکنیم. اما خب این مجموعه رو کلاً، این مجموعه از تولد تا بی نهایت و اصطلاحاً بهش میگن انسان، همش انسانه. برای شما وقتی میخواد برای انسان برنامه ریزی بکنید باید تمام مراحل خلقتش رو 3 تاشو ببینید. اون حدیث رو نگاه کنید پایین، از امیرالمومنین نقل میکنه مرحوم فیض در وافی، میفرماد رحم الله امرئ علم من عین و فی عین و الی عین. رحمت خدا شامل حال کسی بشه که بدونه از کجا آمده، در کجاست، به کجا میره. این خیلی مهمه. شما خداوکیلی وقتی بهتون گفتن قراره بریم اردو، اولین سوالتون چی بود؟ بله؟ کجا؟ اردو قبول، اما کجا میخوایم بریم؟ باید خودمون آماده کنیم. اصلا بریم دوست داریم بیایم، دوست نداریم بیایم، اگرم دوست داریم خودمون آماده کنیم. پیامبر فرمود ان الله تبارک و تعالی یبغض کل عالم بالدنیا جاهل بالآخره. خدا متنفر، بدش میاد از هر عالم به دنیایی که جاهل به آخرته. تو دنیا میبینی زبان بلده، کامپیوتر بلده، 10 تا رشته بلده، اما وقتی میگی برزخ اصلا هیچی نمیدونه. وقتی میگه آخرت، میگه 50 تا سوال آخرت، هیچی نمیدونه. قیامت هیچی ازش نمیدونه. پس چجوری میخوای آماده بشی وقتی نمیدونی کجا میخوای بری؟ لذا پیامبر میفرماد من خدا بدش میاد از یه آدمی که نمیدونه کجا میخواد بره، نمیره بفهمه آخرت یعنی چی، برزخ یعنی چی، قیامت یعنی چی، سوالاش یعنی چی. واقعا من خداوکیلی برای 50 سالش آمادگی دارم. اصلا رفتم یه بار این سوالات رو مطالعه کنم، فقط حالا آمادگیش یه بحثه. مقوله آمادگی چیه؟
آماده اونجا که سوالا کتبی نیستش که من برم حفظ بکنم، که شفاهی هم نیست، چون نسبت حقیقی اونجا وجود داره. نه اونجا سوال شفاهی کسی از کسی میکنه، نه سوال کتبی از کسی سوال میکنه. سوال یعنی درخواست و طلبه، عین سوالی که دنیا از جنین میکنه. همونجا هم سریع رسیدگی، سریع الحساب، یعنی همین دیگه. جنین به محضی از رحم مادر میاد تو دنیا، سوال میکنن، جوابش هم همونجا جا در جا میگیره. این قلبش درست کار نمیکنه، این نبضش درست نمیزنه، این زردی داره، این بچه پاش کجه، همش در میاد راحت، چون سیستم اینجا وجود داره. اینجا سیستم معصوم ریاضی داره، سریع الحساب دنیا به جنین رسیدگی میکنه. اونجا سریع رسیدگی میکنن، همون وارد میشی در میاد که تو چیکاره هستی. اونجا سوال وجودیه، یادتون نره اونجا آخرت سوال وجودیه. سوال یعنی درخواست. به فقیر میگن چی؟ سائل، یعنی طلب میکنه. طلب حقیقی است، طلب وجودی است. شما وقتی وارد سیستم برزخ میشی، سریع میاد میگه چی آوردی؟ چی داری؟ سیستم خودش بررسی میکنه، کاملا بررسی میکنه. یعنی اصلا تو انسان نیومدی، این یکی روباه اومده، اون یکی اونجوری اومده، این اینجوری اومده، این اینجوری اومده، مثلا خودش نشون میده. هاشا هم آدم نمیتونه بکنه. وقتی تو مثلا دست نبردی، خب معلومه نمیتونی من دست دارم، نمیتونی هی توجیه کنی. توجیه که ما الان خیلی داریم میکنیم. به کسی گفتن تو خیلی زشتی، گفت نه خیلی هم خوشگلم، تو بیمارستان عوض شدم. این توجیهشه. ما همینجوری هستیم، میگیم خب حالا اگه نسبت به آخرت خوب نیست، عوضش من پول دارم، عوضش خوشگلم. اگه الان بر آخرت آماده نیستم، عوضش مثلا الان پروفسورم، دکترم، مهندسم، آخوندم، عالمم، مجتهد شدم، عوضش این حرفا چیه؟ اونجا حساب وجودی هست، یه طلب داره. تولد سالم چیه؟ قرآن میفهمد تولد سالم یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله به قلب سلیم. یه قلب سالم، روح سالم میخواد. قلب سلیم هم یعنی چی؟ یعنی اون سه تا آیه، اون آیه قلب سلیم همون که خدمتتون آیه 24 سوره توبه. امام این حدیث رو بخونم بس دیگه. امام صادق علیه سوال کردن قلب سلیم یعنی چی؟ فهمون السلیمو الذی یلقى ربه وليس فیه احد سواه. به ملاقات پروردگار خودش میره و چیزی جز خدا در دلش نیست. معشوقی جز خدا در قلبش نیست. نه که با بقیه امور با این 4 تا امور رابطه نداره، اینا رو دوست نداره و نداره، نه اینا رو داره، ولی اینا معشوقش نیستن. ابزار کارشان داره و ازشون استفاده میکنه. معشوق یعنی اونی که قلب تو عاشقش میخواد بهش برسه. فرمود وقتی که ملاقات میره، خدا تو این قلب باشه. پس ما کاری جز غلبه، یادتون نره عزیزان من، سروران من، ما هیچ کاری نداریم تو این دنیا جز مهندسی آرزوها، مهندسی معشوق. این 3 تا معشوق رو غلبه بدیم بر سایر عشقها در قلبمون. الله، اهل بیت و جهاد که سالم متولد بشیم. و الحمدلله رب العالمین. صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.